سلام و درود، وقت بخیر، خوش اومدید به ویدیوی جدید از کانال خودتون امیرمون پلیز. تو این ویدیو میخوایم بریم سراغ ملزومات قبل از لیست شدن همستر. اگر که طبق وعده‌های خودش عمل بکنه، توکنش عرضه بشه و بعد لیست بشه و بعد بتونید این رو تبدیلش بکنید. امروز کامل میخوایم راجع به تک تک پارامترهایی که ممکنه برای شما محاسبه بشن صحبت بکنیم. پس حتما تا اینجا همراه من باشید. تو این ویدیو قرعه کشی هم داریم. سوال قرعه کشی امروزمون هم این هست: اگر همستر لیست بشه و توکنش عرضه بشه، چه ایردراپ بعدی رو بازی میکنید؟ یعنی چه ایردراپی رو برای بعد از همستر انتخاب میکنید؟ از بین تمام ایردراپ هایی که وجود داره، مثلا ماسک امپایر، مثل یس کوین، مثل تپ سواب یا هر کدوم دیگه که خودتون استارت زدید، و اینکه چرا اون ایردراپ رو انتخاب میکنید. از بین کامنت ها نفر برتر انتخاب میشه، اکانت پریمیوم تلگرام بهش اهدا میشه، و از همه مهمتر این که برای اینکه بتونید دریافت بکنید هدیه رو، باید حتما کانال رو سابسکرایب داشته باشید، زنگولش رو زده باشید و ویدیوهای مخصوص اون قرعه کشی رو لایک کرده باشید که این ویدیو هست. در انتهای این ویدیو قرعه کشی ویدیو قبل هم، ویدیو دیروز رو هم انجام خواهیم داد. خب بریم راجع به این موضوع صحبت بکنیم، ببینیم که کدوم پارامتر مهمتره، کدوم پارامتر اندازه‌گیری بیشتری داره و شما باید چه کار بکنید. اول از همه من بیام توی قسمت ماین، توی قسمت اسپشیالز. من همیشه اینو بهتون گفتم، یه سری کارت ها اصلا تایمر دارن. اگر حتی توی کمبو کارت ها نبودن یا توی بخش کارت 5 میلیونی هم نبودن، یه سری از کارت های تایمر دار رو دریافت بکنید. چرا؟ چون این کارت ها امکان داره NFT باشن و تقریبا چیزی شبیه به پیکسل ورس رو بخواد همستر ارائه بده. درسته پیکسل ورس پلیرهای خودش رو عصبانی کرد تا یه جایی، ولی خب همچنان تو مارکت هست و داره ترید هم میشه با توکنش. این اتفاق ممکنه برای همستر هم بیفته، پس این کارت ها رو فراموش نکنید، حتما کارت ها رو دریافت بکنید. نکته مهم، چیزی که خود همستر کامبت در روزهای ابتداییش گفته بود، بالانس سکه بود. بعد وایت پیپرش اومد پاک کرد. خیلی عجیبه این. الان وایت پیپر علنا نداره همستر کامبت، ولی خودشون اومدن توی فضای مجازی، توی صفحات فضای مجازیشون گفتن که پروفیت پر اور یا همون سود ساعتی یکی از پارامترهای محاسبه شونده است. خب حالا دو تا قابلیت دیگه هم اضافه کرده که خودتون میدونید، منم راجبش صحبت کردم. یکی اسکینه و دیگری کلید طلایی هست. حالا کدوم یکی از اینا ارجح‌تر هستند؟ باید بریم سراغ کانال تلگرام خود همستر کامبت و اونجا ببینیم تیم همستر کامبت به ما چی گفتن. خب این پیام یا پستی که 27 ژولای منتشر کردن، یعنی 2 روز پیش، زمانی که شما بازی راید بایک تریدی رو توی گوشیتون نصب می‌کردید و اینجا گفته شده که اگر انجام بدید بهتون کلید میده. میگه با بقیه پلیرها مسابقه بدید و جایزه ارزشمند رو دریافت کنید، کلید همستر که در آینده بهش احتیاج پیدا خواهید کرد. این خیلی مهمه. میگه which you will need in the future، در آینده بهش احتیاج پیدا خواهید کرد. و گفته که بعدش هم ما یه بازی جدید میخوایم ارائه بدیم. حالا اینکه چقدر کامیونیتی میتونه این بازی جدید رو تحمل بکنه و بازی بعدیش رو همچنان تحمل بکنه، من حس میکنم خب همستر کامبت میاد مثل اون تایمی که برای دریافت کلید و مینی گیمش قرار داد و کم بود و بعد اضافهش کرد، این اتفاق رو احتمالاً توی بازی بعدیش هم ایجاد خواهد کرد. گرچه همین پلیگراوندی که داریم، بازی بایک رایت تریدی، خودش آپدیتی دیروز داده، ولی همچنان تبلیغ ها پابرجا هست. این که میتونه این کلید محاسبه شونده باشه، همینجا خود همستر کامبت اومده مستقیم این رو به ما گفته که این بعداً به کارتون میاد در آینده. چیزی که راجبش صحبت نکرده اسکین ها هست که اسکین ها با قیمت های مختلف اینجا هستن و شما میتونید بخریدشون. و همونطور که میبینید من بالاخره یکی از این اسکین ها رو گرفتم، چون حس کردم که شاید بعدا، فکر کنم 5 میلیونی هم بود، بذارید ببینم، احتمالاً 5 میلیونی بوده، چون حس کردم شاید بعداً بیاد اون ریلیتی هایی که پیکسل ورس رعایت کرده بود و بیاد خود همستر هم رعایت کنه، بگه آقا مثلا کسایی که این میزان کارت دارن یا این میزان آیتم های ریل رو به دست آوردن، وارد استخر یا پول پارتیش میشن
و حالا پول پارتی شاید نباشه، همون بخش کلی که مثلا 5% به این 5% میخواد توکن بده. ببینید دوستان، ما بالا بریم پایین بیایم، 250 میلیون یوزر داره همستر و اگر بخواد به تمام یوزرهاش توکن بده، یعنی به عین 250 میلیون نفری که ممکنه هر کی مثلا 3-4 تا اکانت هم داشته باشه، اینم باید در نظر بگیرید، همون روز اول همستر کارش تموم میشه، توکن ها همه فروخته میشه، دیگه کسی هم چیزی نمیخره و خداحافظی باید بکنه همستر برای اینکه اکوسیستم خودش رو نگه داره مجبور این بخشای مختلف رو اضافه بکنه و همزمان درآمدزایی بکنه برای خودش که بتونه توی بازار پول وارد بکنه و توکنش بخواد عرضه بشه و شما بتونید مثلا از توکنی که دارید، سکه‌ای که داخل بازی دارید، بتونید مثلا یه چیزی به دست بیارید. گرچه من اینو گفتم قرار نیست، اینو من تأکید میکنم، شمایی که KYC نکردی توی یه صرافی داخلی، یعنی احراز هویت نکردی، یعنی حتی ثبت نام هم داخل یک صرافی معتبر داخل ایران هم انجام ندادی، من آموزش رو براتون گذاشتم، میتونید برید ببینید. منتها روز قبل از لیست شدن دوباره آموزش جدید هم براتون میذارم. یه تایمی رو ازتون میگیره دیگه، چند روزی شما باید منتظر KYC و احراز هویتتون بمونید. درست شد؟ خب شما این کار رو انجام ندادید، بعد میخواید برید برای روز آخر این کار رو انجام بدید، بگید خب بذارید من برم احراز هویت بکنم روز آخر. اینا اینو انجام ندادن. یه سری از دوستان تصورشون اینه که الان همستر اگر سکه اینجا دارن، مثلا 1 میلیارد سکه دارن، این 1 میلیارد میاد کیف پول تونکیپرشون همونجا نقد میشه. اینم اشتباهه. خیلی از دوستان اینجوری فکر میکنن متاسفانه و داستان اینه که الان سر همین سکه، سر همین کلیده، سر همین اسکینه، خب خیلی هم میگن آقا مثلا ما دیگه حوصله نداریم فلان کار رو انجام بدیم و اینا. اگر روزی بخواد لیست بشه، روزی بخواد توکن بشه، مطمئن باشید این کلیده میاد یه جا پارامتر اصلی میشه و میگه که آقا مثلا کسایی که 100 تا کلید دارن، کسایی که 50 تا کلید دارن، میان توی اون استخر 5% و بهشون توکن میدم. این کاریه که دقیقاً پیکسل تپ انجام داد. 10% از کل کامیونیتیش توکن واقعا گرفتن، لیست هم شده و داره تریت هم میشه با توکنش. حالا آیا میخواید شامل اون 10% به فرض بشید؟ به فرض ما داریم میگیم، و فرض این که هنوز لیست نشده، هنوز توکنش هم عرضه نشده، باید خب قاعدتا کلید رو بریم سراغش، باید اسکین رو هم دریافت بکنیم. من این اسکین هم ثبت کردم ببینم داستان چیه. وقتی میبینم خود همستر ساکت چیزی نمیگه، گفتم یه داستانی داره این. هیچ اناونسمنتی راجع به اسکینه نداره، فقط یک بار معرفی کرده، گفته آقا اینجا مثلا کمد لباسه. خب اگه کمد لباسه چرا باید سکه بابتش بدیم؟ پس قاعدتا میتونه یه آیتم والیویبل داخل خود بات باشه. حالا کدوم ارجح‌تره؟ تا به اینجا کلید ارجح‌تر از اسکین و حتی پروفیته، یعنی حتی ارجح‌تر از پروفیته. چرا؟ چون داره با کلید درآمدزایی میکنه همستر کامبت. اینو توجه کنید بهش، ببینید این پلی گراوند، این بازی که شما واردش میشید، ببینید چقدر تبلیغ داره، خیلی تبلیغ داره. از قبل این تبلیغ ها همستر داره مانتایز میکنه خودش رو، داره درآمدزایی میکنه. پس این کلید خیلی مهمه و کلید رو باید برید روزی 4 تا از تو این بازی مثلا به دست بیارید. البته باید که، یعنی اگه دوست دارید میتونید برید به دست بیارید، دوستم ندارید میگید خب ولش کن، حالا مثلا من 8 تا کلید دارم همینو نگه میدارم. فقط جریان اینه، ببینید الان 29 2 روز دیگه جولای تموم میشه. 2 روز دیگه جولای که تموم بشه، همستر تو این 2 روز اگر اناونسمنتی راجع به توکنش داشت که دیگه فبحل مراد، اگر نداشت باید ببینیم چی میخواد بگه. دیلی داده، به تأخیر انداخته. چیزی که من دارم میبینم اینجا توی پلی گراوند داره میگه که آقا یه بازی جدیدم دیگه میاد، یعنی یه بازی دیگه هم خواهیم داشت، پس تا 2 روز دیگه فکر نکنم توکن عرضه بشه، به جایی که ما داریم توی اپ میبینیم، توی مینی اپ داریم میبینیم. پس باید منتظر یک اناونسمنت هم باشیم که خودش بیاد معرفی بکنه، بگه مثلا توی این تاریخ ما دیگه مثلا توکن میدیم، که خیلی عجیبه برام، نمیدونم کامیونیتی چقدر میتونه استناد بکنه رو اون تاریخی که خود همستر دوباره میخواد اعلام بکنه. گرچه وایت پیپرش هم هنوز نیست، نمیدونم داره چیکار میکنه رو وایت پیپرش. امیدوارم اون روزی که میخواد مثلا توکنی عرضه بکنه این وایت پیپر هم باشه. کلیات بحث رو بهتون بگم. ببینید دوستان، همستر کامبت به کنار اصلا. خب ببینید شما
چه خواسته حالا چه ناخواسته وارد فضای کریپتوکارنسی شدید. کسایی که دارن این بازی رو انجام میدن با یه سری اصطلاحات کریپتوکارنسی آشنا شدن. من توی ویدیوی فکر کنم 2 تا یا 3 تا ویدیوی پیش سوال پرسیدم، گفتم آقا بهتون چقدر کمک کرده، چه کمکی کرده. خیلی‌ها گفتن آقا ما وارد فضای کریپتوکارنسی شدیم، با اصطلاحات آشنا شدیم، فهمیدیم ولت چیه، دیگه نمیدونم چه جوری کار میکنن، دپوزیت چیه، ویدرال چیه، یعنی واریز، برداشت، استیک، اینا چی هستن. خیلی خوبه. یعنی که همستر اینجا درسته خب شما زمانتون رو دارید روی این اپ میذارید، منم همینطور عین خودتون، اما با یه سری اصطلاحات شما رو آشنا کرده. حالا شما با این اصطلاحات آشنا شدید. توی سوال امروز هم پرسیدم که آیا بعد از همستر وقتی مثلا اگر لیست شد وارد ایردراپ بعدی میشید؟ اگر میشید یه ایردراپ دیگر رو میخواید ران بکنید، خب قاعدتا باید برید توی یک صرافی KYC بکنید، باید برید توی یک صرافی احراز هویت بکنید. اگر خارج از کشور هستید برید توی بایننس، برید توی کوکوین، جاهای دیگه. داخل کشور هستید صرافی‌هایی که مثلا هستن معتبر هستن میتونید برید خودتون رو اونجا KYC کنید، احراز هویت بکنید، برای اینکه بتونید این میزان مثلا توکن چه از همستر چه از جای دیگه رو بتونید تبدیلش کنید به پول نقد. حالا یه سری نات کوین دارن این کارو انجام میدن، یه سری حالا کوین های دیگه دارن انجام میدن. پس باید یه میزان حوصله رو به خرج داد توی این فضا، حالا چه برای یادگیریش چه برای انجام کارهاش، تا بتونه به سرمنزل مقصود برسه، یعنی به انتها برسه، اون چیزی که میخوایم برسه. پس ما یه تصور 10% رو از همین الان ایجاد بکنیم. ببینید از کل کامیونیتی 250 میلیون نفره همستر کامبت ما میگیم 25 میلیون نفر میان تو استخر توکنش. خیلی زیاده اون 25 میلیون نفر. همین الان این 25 میلیون نفر یه جورایی 1/3 حجم کل پلیرهای پیکسل تبه. 1/3 نبوده پیکسل تب مونده 10%، یعنی به 7,500,000 نفر توکن داده. اینجا ما میگیم همستر کامبت میخواد بیاد به 25 میلیون نفر توکن بده، یعنی اون تعداد نفرات زیاد هستن. میاد چیا رو در نظر میگیره؟ یکی اینوایت فرند خیلی احتمالاً مهم میتونه باشه، یکی کلید میتونه مهم باشه که به نظر من الان کلید خیلی مهمتر از بقیه است، بعدش پروفیته و بعدش هم اسکینه. حالا کیا اومدن اسکین خریدن؟ خیلی‌ها نخریدن، یه سری‌ها خریدن، یه سری‌ها نخریدن. کیا رفتن کلیدو هر روز به دست آوردن؟ یه سری‌ها به دست آوردن، یه سری به دست نیاوردن. حالا پروفیتو خب خیلی‌ها انجام دادن، فرنت هم ممکنه خیلی‌ها انجام داده باشن. و بازی بعدی که همستر میخواد معرفی بکنه، باز این دیگه میشه اون نهایت صبر و حوصله کامیونیتی. همستر میاد میبینه کیا دیگه حوصله داشتن تا اون انتهاش بمونن، اون بازی دومم انجام بدن و اینا، میاد مثلا اون میزان رو میذاره توی استخرش. اینا همش دوستان طبق گفتهای قبلی گفتم تقریبا یه سری حدس و گمان، یه سریاش پای فکت داره که خود همستر گفته، یه سری هم نه. ما داریم بر اساس کاری که پیکسل تب انجام داده داریم فکر میکنیم. پس با این اوصاف اینها رو باید یه جورایی به حالت پارامتر در نظر بگیریم. بریم سراغ خدمتتون عرض بکنم که قرعه کشی ویدیو دیروزمون و ببینیم برنده خوش شانس دیروزمون کی بوده. خب این ویدیو دیروزمون لینکش کافی میکنیم، میایم اینجا و فچ رو میزنیم، کانتینیو، بره دنبال کامنت برتر بگرده. پیک وینر خب خانم یاسمین رضایی و من این آیدی ایشونه، درسته دیگه؟ بله من نمره 8 میدم به خاطر اینکه منو با دنیای ایردراپ آشنا کرد. بله مرسی که شرکت کردین توی قرعه کشی. حتما مشخصاتتون رو داخل اینستاگرام برای ما دایرکت بکنید و یه ویدیو ریکورد از کامنتتون که میتونید ادیتش کنید یا دیلیتش، یعنی پاکش بکنید. مرسی که همراه ما بودید. خب اینم از این، امیدوارم که لذت برده باشین، استفاده کرده باشین. این خوشتون اومده لایک هاتون نره، سابسکرایب بکنید، زنگوله‌شو بزنید که نوتیفیکیشن ویدیو براتون ارسال شو، از هیچ کدوم از ویدیوها عقب نمونید و براتون اطلاعیه‌اش رو ارسال بکنه هر موقع ویدیوها در هر تایمی آپلود شد، مخصوصا ساعت 11:30 11:40 دقیقه که ویدیوی معمای کلید طلایی رو براتون هر شب به شکل شورت ویدیو میذاریم. اینجوری نوتیفیکیشن اون ویدیو هم براتون ارسال میشه و میاد ویدیو رو میبینید. منو تو اینستاگرام هم میتونید دنبال بکنید، لینکش توی دیسکریپشن هست. مرسی که همراهید، میبینمتون بعدن. تا دیدار دیگر، فعلا امیرمون میره.